3 سال پس از آغاز جنبش زن زندگی آزادی و قتل حکومتی ژینا مهسا امینی کجا ایستاده ایم؟ شعارهای از قبیل مرد میهن آبادی از کجا وارد این جنبش شد و به نوعی در بین ما نفوذ کرد و چه کارکردی داشت؟ سبزی پلو با ماهی رو یادتونه؟ چرا این روزها دیگه خبری و اثری ازش نیست؟ سیاه جامه پیش به سوی نور می رویم. هشتگ. این فراخوانی است که تحت عنوان نسل زد از ایران در من و تو خوانده شده. این فراخوان چقدر واقعی است و چقدر تشکل سازی جعلی است. چارلی کرک که بود؟ چارلی کرک که در طی روزهای گذشته در دانشگاه یوتا در آمریکا ترور شد چه میگفت؟ مسئول ترور او چه کسی است؟ آیا جریان چپ و تفکر چپ باعث قتل او شده؟ کدوم یک از ما پرویز ثابتی رو به عنوان پیتر ثابتی هم میشناختیم؟ دادگاه پرویز ثابتی در چه مرحله است و به کجا خواهد رفت؟ شادی امین هستم. به این سوالات و برخی موضوعات دیگر در برنامه ولتاژ این هفته میپردازم. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید مثل همیشه ازتون میخوام که این کارو بکنید. اگه برنامه رو دوست داشتین برای دوستان آشنایتون بفرستین. یادتون نره برای دوستان ایران در کانال تلگرام نسخه شنیداری این برنامه موجود و قابل دسترسی است. این برنامه همونطور که از هفته قبل بهتون قول دادم روی ماهواره از روزهای یکشنبه ساعت 5 عصر به وقت ایران، 3:30 به وقت اروپای مرکزی پخش خواهد شد. مشخصات آدرس ماهواره‌ای در پایین صفحه و در کپشن موجوده. دوست دارم اینجا تأکید بکنم که انتقادات و پیشنهاداتتون و نظراتتون و هر ایده‌ای که دارین بدونید که من تمام کامنت ها رو با دقت میخونم، پیشنهادهای جدی رو ضبط میکنم و تا حد امکان سعی میکنم در برنامه هم بهشون عکس العمل نشون بدم. برای همین بنویسید بنویسید و بنویسید. من مشتاق شنیدن نظرات شما هستم. 3 سال از زمانی که ژینا مهسا امینی در بیمارستانی در تهران در اثر ضرباتی که گشت ارشاد هنگام دستگیری او به سر او وارد کرده بودن جان خودش رو از دست داد. این قتل حکومتی ژینا اما بی پاسخ نموند. وقتی خانوادهش با تلاش بسیار تونستن پیکرش رو تحویل بگیرن و به سقز ببرن و در اونجا او را به خاک بسپارن، در روز خاک سپاریش در شهر سقز ما با انبوهی از جمعیتی روبرو میشیم که در دفاع و حمایت از خانواده و حق ژینا و در مقابله با جمهوری اسلامی به خیابون اومدن و در آرامگاهی که او به خاک سپرده شد با شعار ژن ژیان آزادی برای اولین بار در فضای ایران این شعار مطرح میشه. زنان روسریاشون رو برداشتن، دست گرفتن و مشخصا این جنبش در پیوند با دلایل قتل ژینا مهسا امینی مطرح میشه. بلا فاصله این شعار اما فارسی میشه. زن زندگی آزادی میاد در بقیه بخشای جامعه خودش رو جا میکنه و میشه به شعار محوری و سمبولیک این جنبش بدل میشه. زن زندگی آزادی. جهان در عین حال خودش رو همبسته با این جنبش میبینه و بلافاصله جهانی میشه، به 10 زبون ترجمه میشه و شعاری میشه که در استادیوم ها، در کنسرت ها، در تمام محافلی که به نوعی میتونه ربط پیدا کنه به سیاست و صدای این مردم بشه، این شعار طنین انداز میشه. شعار زن زندگی آزادی اگر چنین قدرتی داره که نه تنها در جامعه ایران یک پیوند و یک پارچگی ایجاد کنه، بلکه در سطح جهان با پتانسیل بسیار قوی یک همبستگی جهانی علیه جمهوری اسلامی و برای زنان ایران رو ایجاد میکنه و به طور عام جنبش ضد جمهوری اسلامی رو ازش حمایت میکنه، پس
میبایست پس زده بشه. دستگاه امنیتی رژیم بیکار ننشسته. 7 یا 8 روز طول میکشه که جمهوری اسلامی راه حلی برای مقابله با این شعار پیدا میکنه. شعار مرد میهن آبادی. خیلی ها ادعا میکنن که این شعار اولین بار از سوی دانشجویان دانشگاه پزشکی شیراز مطرح شده. اجازه بدین ببینیم آیا روند واقعا این بوده. چطور میشه که این شعار مرد میهن آبادی به شعار زن زندگی آزادی اضافه میشه؟ اجازه بدین یه نگاهی بکنیم ببینیم در فضای مجازی این شعار اولین بار کی مطرح شده. 25 شهریور ژینا به قتل میرسه و در این شعار همونطور که گفتم همه‌گیر میشه. شعار زن زندگی آزادی میشه اون شعار وحدت بخش در سطح ایران و جلب کننده حمایت و همبستگی در سطح جهان. چند روزی طول میکشه تا دستگاه اتاق فکر دستگاه امنیتی ایران بتونه در مقابل این شعار رو خلق بکنه. کاری که یکی از کاربران توییتر به طور دقیق انجام داده و تاریخ اومدن و ورود یا نفوذ این شعار رو به فضای سیاسی جامعه ایرانی نشون میده این هستش که شعار مرد میهن آبادی اولین بار در 3 مهر ماه از سوی پانتوها رسولی، اکانتی که سلطنت طلب هست، در عین حال با یه سری اکانت‌های سایبری باندی که در توییتر مشغول تخریب فعالین و گفتمان جنگ نرم جمهوری اسلامی رو پیش بردن هستن همکاری داره. اولین بار او میاد در روز 3 این رو مینویسه و میگه هرچند شعار زن زندگی آزادی متعلق به کمونیست ها و فمینیست هاست اما قشنگه، زیباست، اما میتوان اون رو تکمیل کرد با شعار مرد میهن آبادی. به این ترتیب مرد میهن آبادی به درون فضای شبکه‌های اجتماعی وارد میشه. روز بعد یعنی 4 مهر اکانت‌های نزدیک به پانتوها رسولی این رو تکرار میکنن و دائم بازنشر میشه. روز 5 مهر ماه اکانت‌های سلطنتی و سایبری و اکانت‌های شناخته شده مثل سلمان سینا همین شعار رو تکرار میکنن و مطرح میکنن. کمی از نیمه شب گذشته شروین ترانه برایه رو در واقع تولید و منتشر میکنه. در این ترانه که همونطور که میدونین بخشی از توییت هایی بودش که اون موقع در توییتر هر کسی آرزوهاش رو مینوشت و شروین از این توییت ها استفاده کرد برای نوشتن ترانه برایه و یکی از توییت هایی که استفاده کرد مرد میهن آبادی بود که توسط یکی از همین اکانت های ناشناس در توییتر و پس از پانتوها رسولی اومده بود به تبلیغ این شعار پرداخته بود. برای قرصای حساب و بیخوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی. بعد از اینکه شروین حاجی پور ترانش رو منتشر میکنه، یعنی روز 6 صبح که این ترانه منتشر میشه، دانشجویان بعد از ظهرش دانشجویان دانشگاه پزشکی شیراز این شعار رو تکرار میکنن. یعنی 3 روز فاصله است از زمانی که پانتوها رسولی این رو در توییتر می نویسه. ما نمیدونیم کی گفته بود بنویسه، ما نمیدونیم از کدوم اتاق فکر بهش ارسال شد، اما روز 6 هست که ابتدا پس از ترانه شروین دانشجویان دانشگاه شیراز این شعار رو مطرح میکنن. بعدن افرادی مثل علی کریمی و اینا هم که یه سری در واقع افراد شناخته شده ضد زن و هوادار سلطنت هستن، اینها هم این رو تکرار کردن، یعنی مرد میهن آبادی رو کنار این شعار دائم مطرح کردن تا حدی که یک اختلاف نظر و انشقاق جدی بین معترضین و تمام کسایی که در این جنبش دخیل بودن ایجاد شد. در بسیاری از تظاهرات ها این شعار باعث بحث و جدل شد، برای اینکه همه میدونستن که این شعار در واقع داره محتوای مترقی، پیشرو و
بسیار اعتراضی زن زندگی آزادی رو میگیره، داره لوسش میکنه. البته رضا پهلوی بعد از طی چند روزی، فکر میکنم بیشتر از 1-2 هفته طول نکشید که شعار مرگ میهن آبادی رو هم به شعار زن زندگی آزادی در صفحه توییتر شخصیش اضافه کرد. به این معنی اومد خیلی مشخص گفت منم. اول البته میگفتن زن زندگی آزادی رو رضا شاه گفته قبلا، یهو اومدن و مرگ میهن آبادی رو بهش اضافه کردن و در واقع مشروعیت تکرار این شعار برای همه سلطنت طلبای شناخته شده از سوی رضا پهلوی صادر شد، تا جایی که حتی در مصاحبه‌ای در فریدون علیرضا کیانی با 3 زن همراه و هم نظرش بحث میکنه راجع به شعار زن زندگی آزادی. میگه که اولین بار اینو دانشجویان دانشگاه شیراز دادن و خیلی هوشیارانه بود و غیره. در واقع این اسطوره این که این شعار از بین دانشجویان در داخل کشور اومده کمک میکنه که اینا مشروعیت بدن به این شعار. همونطور که گفتم 3 روز قبل از اینکه در خیابون‌های شیراز اون شعار فریاد زده بشه، توسط دستگاه امنیتی به نظر من به میدون اومد. خب این چه تأثیری داشت؟ اصلا چقدر اهمیت داره؟ شاید خیلی‌ها بگن خب این که بهتره موضوع تفکیک جنسیتی و حالا زنا رو گفتیم مردا رو هم بگیم، اینجوری که وحدت بیشتر میشه. بعدم ملت اینجا مسئله آبادی تو ایران خیلی مطرحه، بعدم خواسته های این جنبش اعتراضی که فقط به موضوع زنان نیست، پس ما باید میهن رو بیاریم، آبادی رو بیاریم. چرا اما نباید شعار مرد میهن آبادی داده میشد؟ به دلیل اینکه اولا اصالت اون شعار اصلی رو که مطرح شده بود و عامل پیوند بود رو زیر سوال می بود. معمولا اینجوری هر عقل سلیمی میگه اگر شما با یک شعار یا با یک تاکتیکی داشتید موفق پیش میرفتید، اگر فکر میکنید که داره شما رو به سرمنزل مقصود میرسونه، از همون استفاده بکنید. شعار زن زندگی آزادی این توانایی رو داشت و در مدت کوتاهی در این جنبش این رو نشون داده بود. آوردن هر چیز دیگه‌ای به این معنی اضافه کردن بهش با هر استدلالی اون شعار سمبولیک رو ضربش رو میگرفت و واقعیت اینه که ایجاد یک بحث کاذب و حاشیه‌ای میکرد. استدلال این که خواسته های ما فقط در این شعار مطرح نمیشه و ناکافی است استدلال غلطی است. شما در کنار این شعار میتونین هر شعار دیگه علیه اعدام، برای عدالت اجتماعی، برای حقوق کارگران، برای بیمه، برای بازنشستگی، هر شعاری که دلتون میخواد به این شعار اضافه بکنید، اما نمیتونید به این شعار یک بیتی اضافه کنید که معنای مستقل اون رو زیر سوال ببره. ببینید، زن مشخصاً دلیل شروع این جنبش قتل ژینا مهسا امینی بوده، پس و دلیلش به اصطلاح بدحجابی ژینا بوده. این شعار زن، در واقع واژه زن در این شعار به ما اهمیت پرداختن به مسئله زنان رو نشون میده در این جامعه. 2، موضوع زندگی در مقابل اعدام، در مقابل مرگ، در مقابل غم و رنجی که اینا به جامعه تحمیل کردن، یک زندگی عادی رو فریاد میکنه. درش رفاه هست، درش موضوعات دیگه هم هست، اما همه اینها باز میتواند جداگانه روش تاکید بشه. موضوع آزادی فکر کنم همه ما تشنه‌شیم و هممون میدونیم که این جامعه چقدر نیازمند آزادی است. وقتی شعار مرد میهن آبادی میاد کنارش، واژه مرد خود به خود هموزن و همتراز با زن اون مرکزیت و محوریت زنان رو که برای اولین بار در تاریخ معاصر به این شدت در جامعه مطرح بوده رو بر نتافته و نمیپذیره. بلا فاصله میخواد موجودیت خودش رو تحمیل بکنه به این شعار. این اونجاییست که واژه مرد در کنار این همه تبعیضی که به زنان تو این سالها رفته نشون میده که در واقع همچنان اجازه نمیده که زنان جایی محوریت حتی یک شعار رو داشته باشند. و واژه میهن اساس این که این زندگی در واقع برای همه اونجا اومده زندگی، اینجا میهن میاد، دوباره موضوع خاک و تمامیت ارضی رو میذاره وسط و اختلاف سلایق و عقاید سر این موضوع رو پیش میکشه، یعنی عاملی برای ایجاد تفرقه.
در یک شعار. در این حال آبادی با هماهنگ و هماوا هست با آزادی و این شعار رو در واقع اینجوری اومدن و فروختن. این شعار آهنگین که خیلی فکر شده مطرح شده، در واقع هر آدم عادی و که دلش میخواد تو جامعه زیاد درگیری نباشه، اختلافات رو بذاریم کنار، همه با هم باشیم، میگه خب این مرد میهن آبادی رو هم بگیم. آهنگش هم قشنگه. بعد تازه میان اینو خیلی سانتیمنتالش میکنن، میگن زنا میگفتن مرد میهن آبادی، انگار جواب میدادن مردا هم میگفتن زن زندگی آزادی. این استدلال ایناست. چرا نباید همه بگن زن زندگی آزادی؟ چرا نباید برای اولین بار زنان به طور سمبولیک نشونه؟ ببینید شعار زن زندگی آزادی کل نظام جمهوری اسلامی و ساختاراش رو زیر سوال میبره. محوریت زنان، به رسمیت شناختن زنان در جلوی یک جنبش اجتماعی یعنی نفی تمام اون انکار توانایی‌های زنان توسط جمهوری اسلامی است و دست دوم انگاشتن زنانه. زندگی در مقابل تمام دستگاه مرگ و وحشتیه که جمهوری اسلامی تو این سالا اعمال کرده و به مردم تحمیل کرده. آزادی آن چیزی است که شما دائم داره این جنبش مطرح میکنه که با حضور جمهوری اسلامی، با وجود جمهوری اسلامی امکان رسیدن به آزادی میسر نیست. اگر زن زندگی آزادی چنین توانایی رو داره، بالعکس مرد میهن آبادی از چنان پتانسیلی برخوردار است که در 4 ماه بعدش در سالگرد مرگ قاسم سلیمانی بسیجی‌ها میتونن این شعار رو پوستر او بزنن، تو خیابونای تهران بزنن قاسم سلیمانی. ببینید این فیلم رو. قاسم سلیمانی مساوی است با مرد میهن آبادی. این فرق شعار زن زندگی آزادی است با مرد میهن آبادی. و این البته اصلا باعث نمیشه که سلطنت طلبها احساس کنن که این همگونی و این همصدایی از کجا میاد و سوال براشون پیش بیاد. نه، با اون شعار میتونستن کنار بیان و اون شعار براشون مهم بود. هم موضوع مرد رو مطرح میکردن، این باند در واقع دربار سلطنت بهش برخورده بود که برای اولین بار در تاریخ ایران این زنان اومدن مستقلن، اون هم شعاری که از کردستان برخواسته، بلافاصله همه گیر شده. همه اینها رو اینا نمیتونستن به لحاظ سیاسی بر بتابن. در این حال با واژه میهن می آمدن و خیالشون رو راحت میکردن که تمامیت ارضی و دوباره در حتی این شعار آوردن، ناسیونالیسم خودشون رو مطرح کردن. آبادی هم که حالا هستی. دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی و سلطنت طلبها بیکار ننشستن، ادامه دادن. دیدن خب تا اینجاش اومدیم و مشاهده کردن که متاسفانه این طرف نتونست اونطور که باید مقاومت بکنه، پا رو از اون هم فراتر گذاشتن. یعنی فقط شعار زن زندگی آزادی رو سعی نکردن لوث بکنن و از محتوا خالیش بکنن. اینا اومدن اساساً یک تظاهرات سیاسی اعتراضی رو، موضوعات دادخواهی رو، موضوع خشم رو، همه اینا رو لوث کردن و در حد دعوای خیابانی 2 لومپن و ضد زن کاهشش دادن. یعنی در تظاهرات ها به جای اینکه ترانه سرود شروین خونده میشد، شعار داده میشد در مورد کردستان، بلوچستان، حقوق کودکان، حقوق زنان، همه اینا فریاد زده میشد به زبانهای هر کشوری و به زبان فارسی در تظاهرات ها. اینو تبدیلش کردن به شعارهایی مثل سبزی پلو با ماهی. توجیهشون چی بود؟ این خشم مردمه، این از خیابونای تهرانه. اصلا فرض بکنیم از تو خیابونای تهران بود، مگه تو خیابونای تهران عقب موندگی وجود نداره؟ ولی حتی اگه در تو خیابونهای تهران باشه یا در خیابانهای زاهدان باشه یا در خیابان تبریز باشه، مگه ممکن نیست که دستگاه امنیتی رخنه کرده باشه و فریاد بزنن؟ 4 نفر در یه تظاهرات یک شعار فریاد بزنن میتونه شعار همه‌گیر بشه و ویدیو گرفته بشه در مشروعیت این شعار بیاد اینور. یعنی در واقع گفتمان اینور ساخته میشه، میره اونور،
بازنشر میشه و دوباره برمیگرده. دائم دارن همو تقویت میکنن و فقط به این بسنده نکردن که در چند تظاهرات بیان و دائم این شعارا رو بدن، بخندن. مردهای لات نوسیاسی شده ای که هیچ جایی شما ندیدی بودینشون، یهو می آمدن با ماسک، می آمدن این مردان دسته دسته توی این تظاهرات ها و شروع می کردن به یک خودارضایی جمعی با دادن این شعارهای ضد زن، با آوردن و حواله کردن آلت جنسیشون وسط تظاهرات تحت عنوان فلان مادر بسیجی، تحت عنوان بیت رهبری و غیره، و عملاً تظاهرات ها رو به فضاهای ناامنی برای افرادی که یک مقدار با اخلاق و فرهنگ و کار سیاسی آشنا بودن، حضور در چنین اماکنی رو سخت کردن تا حد ناممکن. بسیاری دیگر پس از اینکه این رو در همه جا اجرا کردن اینا و دسته دسته هم میرفتن و بعضی مکانها رو در برخی شهرها که محل اعتراضات بود اینا قرق کرده بودن و هیچ کس دیگه ای تمایلی به حضور در اونجاها نداشت و کم کم تظاهرات ها دائم رو به کاهش گذاشت، تعداد شرکت کنندگان رو به کاهش گذاشت. اما این نبود که فقط اینا برن توی تظاهرات ها بدن. ببینید حامد فتح هنرمندشونه، این شعریه که میخونه اون بالا و البته میگه این شعار مردمه، این داره اون بالا میگه شعار مردمه و ببینید چطور این مردان اونجا فریاد میزنن و اون زنانی که اون کنار ایستادن چطور باید احساس ناامنی بکنن اگر متعلق به باند و گروه و دسته این گرگان نباشند. یعنی شما یه جای ایستادی کنار دیگه میگه فلان هم در فلان، شما برای چی باید فکر کنین یارو میتونه با فلانش چنین استفاده‌ای بکنه؟ تبلیغ خشونت و تجاوز جنسی یعنی چی؟ یعنی من از هر کی خشمگین باشم یا میرم سراغ مادرش یا خواهرش و اینو استفاده میکنم و مشروعه. در خیابان‌های اروپا هم داد میزنم میگن، در صورتی که همین رو اگر خصوصی پیام بده به یه نفر بفرسته میتونه باعث مجازاتش بشه. و سلطنت طلبها با پرچم‌هاشون میان با افتخار این شعارا رو میدن. حامد فتح که قبلا جورای دیگه‌ای میخونده، جاهای دیگه‌ای بوده و امروز در خدمت رضا پهلوی میخونه. و چرا، سوال من اینه واقعا، چرا در نشست دوم مونیخ که رفت رو سن شعار نه اینوری نه اونوری رو نداد؟ ها؟ چرا نداد؟ اگه این شعار مردمه خب اون ترانه رو میخوندی یه بار دیگه، یه نوستالژی هم به دوران اوج جنبش ژینا میزدین، اون سالن هم پا میشدن، خیلی هم مرد توش زیاد بود دیگه، هم کرواتی. مگه این یک کار فرهنگی نبود شما رفتی رو سن خوندی؟ چرا تو اون نشست نخوندی؟ چرا خودشون توی هتل‌ها و جایی که در سالن‌های شیکی که کنفرانس میذارن این شعارا رو تکرار نمیکنن؟ اما میبینیم که در اون دوره معین باید این کار میشده تا ضربه لازم رو به این جنبش بزنه. وقتی زد گذاشتنش کنار، دیگه دلیلی نداشت را بیفتن همه جا هی بگن سبزی پلو با ماهی. اینا باید جواب بدن در مورد این کارهایی که کردن، در مورد ضرباتی که به این جنبش تحمیل کردن. ماکس امینی تو تمام برنامه‌های اون دورش این واژه‌ها رو استفاده میکنه و با لذت میذاره جمعیت بخشش لااقل این شعارها رو بده. کم کم داره عادی سازی میشه، از سیاست دور شدن شعارها و به خشونت و تجاوز علیه زنان تغییر مسیر دادن. زن زندگی آزادی رو کشوندن به عرصه سبزی پلو با ماهی. چه دخترانی بودن که خیلی توانا، این میکروفون دستشون هیچ جایی تو شهر شما ندیده بودینشون، اصلا فعال سیاسی نبوده، همه به تاریخ یهو یک شبه گل کردن با بلنگو و تجهیزات در شهرها شروع کردن این شعارها رو، یکی دوتا هم نه، همه شعر داشت، همه رو گفتن و همه رو خوندن و مردانم تکرار کردن.
تیریجی خوشگلالت بسیجی نهی کری نهون بری بیا تو بیت رهبری نهی کری نهون بری بیا تو بیت رهبری. این وضعیتی است که در سومین سالگرد به نظر من باید بهش نگاه بکنیم ببینیم چی شد، کجا حساسیت کافی نشون ندادیم که این وضعیت ایجاد شد. برای همین به نظرم به عنوان یک فاکتور اساسی مسئولیت انفعال و ایجاد انشقاق در بسیاری فعالیت‌ها در خارج از کشور و حتی در داخل ایران بر عهده رضا پهلوی، تیمش و هواداران سلطنت که در همراهی با دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی عمل کردند و عملا در این جنگ نرم علیه جنبش زن زندگی آزادی موفق شدند. وقتی از جنبش زن زندگی آزادی حرف میزنیم و اینکه امروز اون جنبش در خیابون‌ها جاری نیست، ممکنه خیلی همون فکر کنیم که خب این جنبش شکست خورده. واقعیت اینه که این جنبش دستاوردهای بسیار زیادی داشته، بسیار زنده است در بطن جامعه. ما با اون اعتراضات جمعی و عمومی و خیابانی ممکنه روبرو نباشیم، اما ببینید بسیاری از اون دلایلی که اون نوجوانا به خاطرش جونشونو دادن امروز دارن تو خیابونای ایران نوجوانای همسن و سال اونها تجربه میکنن. این تحمیل خواسته ها و مطالبات اجتماعی به جمهوری اسلامی و تاکید میکنم وادار کردنش به عقب نشینی دستاورد جنبش زن زندگی آزادی است. اینکه اونها کجا دوباره برگردن و بخوان این سنگرها رو باز پس بگیرن بحث دیگری است. 7 سال پیش 8 سال پیش اگر 2 نفر توی کوچه از پشت از موهاشون فیلم میگرفتن بسیاری دهنشون باز میمون. در این حال رقصیدن، موسیقی، بسیاری از این چیزهایی که در دوره‌های گذشته جمهوری اسلامی به شدت روش تاکید می‌کرده این جامعه تونسته جمهوری اسلامی رو پس بزنه. آیا به این معنیه که به این خواسته‌ها باید محدود بمونیم و راضی باشیم به این میزان؟ و تازه علاوه بر این که راضی باشیم اجازه بدیم که جمهوری اسلامی برامون تعیین کنه که تا چه حد و تا کجا میخواد این آزادی‌ها رو مجاز بشمره؟ به هیچ وجه. تمام بحث سر اینه که از تجربه شیرین این آزادی که به دست میاریم درس بگیریم و اون مبارزه رو تشدید بکنیم برای آزادی بعدی، برای امکانات بعدی، برای رسیدگی به مطالبات بعدیمون. و الا این هزینه‌ای که این جامعه در تمام این 46 سال گذشته پرداخته فقط برای این نبوده که بشه تو پارک چیتگر کنسرت مجانی رفت، اونم در سالگرد قتل ژینا. خواسته های بسیار دیگری هست که این جامعه نیازمنده که بهش پاسخ داده بشه. ما از اعتصابات و اعتراضاتی که تو این ماهای اخیر میبینیم در ایران، همین الان کارگران کارخانه آلومینیوم عراق در اعتصاب هستن، بیش از نزدیک به 50 روزه که 4000 کارگر در حال اعتصاب هستن. اینا اقدامات و تداوم این جنبش هست، نه فقط جنبش زن زندگی آزادی. قبل از اون آبان و دی 96 به ترتیب ما میبینیم که دائم گفتمان درون این جنبش رشد کرده و دستاوردهاشو تو عرصه اجتماعی داره تجربه میکنه. یکی از خطراتی که این جنبش رو تهدید میکنه مسئله فاشیسم هواداران رضا پهلوی و خود رضا پهلوی است. دلیل نیست که جمهوری اسلامی در بسیاری از موارد کسانی رو که مجرم بودن به زعم او به لحاظ سیاسی دعوت کرده که اگر اعلام بکنید دفاع میکنید از سلطنت میتونید به آدمای تاثیرگذار، نه افراد عادی. و این نشون میده که اونها با این گفتمان میدونن که جامعه همراه نمیشه. به همین دلیل هستش که موضوع جنبش زن زندگی آزادی یکی از ترمزهاش گفتمان سلطنت طلبی است. نه ربطی به زن داره، نه ربطی به زندگی داره، نه ربطی به آزادی داره. آنچه که اونها میخوان در جنگ 12 روزه به نظر من برای مردم امتحانشون رو پس دادن. مردم فهمیدن که اینها این بار نه سوار بر ایران ایر میخوان به فرودگاه مهرآباد برن، بلکه میخوان سوار موشک‌های اسرائیلی خودشون رو به پایتخت برسونن. و این اون چیزی است که اتفاقا اینها خوب میدونن که طبقه کارگری که امروز در عراق دست به اعتراض و اعتصاب زده قطعاً شعارش
دفاع از رضا پهلوی و سامانش نیست. برای همینه که هرچه اینها رو در فضای مجازی در رسانه ها بیشتر مطرح کنن به عنوان تنها آلترناتیو، فشار روحی بیشتری رو به اون مبارزین واقعی کف جامعه میارن، برای اینکه اونها باید قراره که خودشون رو تنها حس بکنن. ما هیچ رهبری نداریم، ما هیچ نداریم، تنها کسی که هست رضا پهلویه، باید بریم سراغ این گفتمانی که اینها دارن تبلیغ میکنن تو جامعه که رضا پهلوی تنها کسی است که میتونه انقلاب ایران رو به پایان برسونه. نفی اعتراضات و مبارزات و هزینه هایی است که همین امروز این 4000 کارگر در عراق دارن میدن. نفی مبارزاتی است که زنان زندانی در زندانها در تمام این سالها کردند. نفی مبارزاتی است که در تمام زندانهای ایران علیه اعدام صورت گرفته و موضوع حق حیات رو در جامعه‌ای که به این موضوع در دهه 60 به این صورت فکر هم نمی کرده به این شکل برجسته بکنه. اینها دلایلی است که باعث میشه رویکرد عقب گردگرایانه طیف سلطنت در ایجاد ناامیدی توی این جنبش بسیار تاثیرگذار باشه. اما این جنبش زنده است، همونطور که گفتم بی ربط به فراخوان‌ها و عدم فراخوان‌های کسی مثل رضا پهلوی با هر اسمی که رو خودش بذاره، چه رهبر خیزش ملی باشه، چه پدر باشه، چه پسر اون پدر باشه، در هر عنوانی اون جامعه مسیر خودش رو باید بره. و من امیدوارم که نیروهای سیاسی، جریانات چپ به ویژه، جریانات روشنفکری و مترقی امروز وظیفه خودشون بدونن. اگه میخوان آنچه که در 57 کم کردند، یعنی نگاه کردن به اون آلترناتیوی که داشت میامد، افشای اون و مقابله باهاش، فکر کردن اگر امروز مقابله با اون جریان رو پیش بگیرن میتونه کل جنبش توسط رژیم شاه سرکوب بشه. امروز این ایده یک خطای نابخشودنی است. نمیتونیم بگیم اگر امروز ما نیرومون رو بذاریم و علیه رضا پهلوی مبارزه بکنیم تقویت جمهوری اسلامی است. این گفتمان در واقع ما رو به یک دو قطبی کاذب داره سوق میده، یا باید این ورش وایسیم یا این ور. در حین مبارزه حادی که در تمام این 46 سال بسیاری از ما به پیش بردیم، امروز موظفیم در مقابل گفتمان فاشیستی که تمام این دستاوردها رو زیر خواهد گرفت و موجودیت این جنبش‌ها رو به تهدید و خطر جدی نابودی خواهد کشون بایستیم. برای همین مقابله با رضا پهلوی برای من شادی امین و مقابله با کل سامانه سلطنت طلب مبارزه با ساختارها و کلیت جمهوری اسلامی است. برای من هیچ فرقی نداره اسم اون نظام چی باشه، آنچه که اجرا میشه و نتیجهش برای مردم و برای زنان، برای اقشار محروم و همینطور که تمام به حاشیه رانده شدگان این سالها مطرحه. جنبش زن زندگی آزادی نمیتونه به خواسته و اهدافش برسه و نجات پیدا بکنه مگر از دست گفتمان سامانه سلطنت و پادشاهی خواه و از سرکوب و ارعاب و فشار جمهوری اسلامی خلاص بشه. یعنی نابودی جمهوری اسلامی و طرد گفتمان سلطنت در این جنبش هستش که میتونه این جنبش رو نجات بده و به پیش ببره. این هفته مثل اینکه من و تو زیاد مطلب نداشتن چیکار بکنن چیکار نکنیم، فکر کردن از رو دست ایران اینترنشنال تقلید بکنن. اومدن چیکار کردن؟ یادتونه ایران اینترنشنال یه موقع یه چیزی داشت در اوایل شکلی جنبش زن زندگی آزادی، میومدن میگفتن بیانیه جوانان تهران، کمیته محلات تهران اینو گفتن، جوانان محلات اینو گفتن، اونو گفتن و غیره، و دائم بیانیه‌های اونا رو میخوندن و دعوت به تظاهرات و فراخوان و غیره میکردن. بعدا معلوم شد که اکانت‌های بسیاری از کسانی که تحت این عنوان در واقع قرار بوده فعالیت بکنن متعلق به سعید بشیرتاش بوده. خب چنین روش‌هایی رو پس اینا سابقه شو دارن.
این بار من و تو دست به کار شده و اومده مطرح میکنه. امید خلیلی مدراتورشون که البته دادن دستش از روش میخونه، این همون آدمی که قاسم سلیمانی براش سردار و قهرمان بود، همون آدمی که وقتی کسی بهش گفت که شما انتقاد باید بپذیرین 57 اونقدر هم بد نبود، در واقع انقلاب درستی بود چون زمان شاه اونقدرم که میگید گل و بلبل نبود و گوشی رو قطع میکنه روش و میگه 2 میلیونتون رو باید شاه میکشت آدم شین. این همونیه که ناراحت بود که چرا ایشون در لندن نشسته، مردم تو ایران ننشستن که موشک بخوره سرشون، چون اینا قرار بیان ایران دیگه، بیان بگیرن دیگه. بیبی هم که گفته بود میایم شما رو میبریم. اینا دل بسته بودن به این که رضا پهلوی سوت میزنه، مردم میان تو خیابون. گفت یالا بخیزید مردم، هیچ کس هم محلش نداد. این آدم اومده اینجا این دفعه و ببینین چی میگه. یاد و خاطر جانباختگان راه آزادی تنها با گفتن نام آنها زنده نمیماند، بلکه با کنش جمعی است که به حافظه ماندگار تبدیل می شود. از همین رو به همین دلیل نسل زد در ایران و گروهی از جوانان آزادیخواه یک فراخوان مردمی آماده کردند و از ما درخواست داشتند بیان کنیم برای دعوت از هممیهنان برای پیوستن به یک کارزار ملی با این شعار: سیاه جامه به سمت روشنی می رویم. سیاه جامه به سمت روشنی می رویم. از همه شما دعوت می کنیم در روزهای پیش رو، به ویژه از 25 شهریور به جلو، با پوشیدن لباس سیاه در سطح شهر حاضر شوید. این لباس سیاه تنها نشانه سوگ نیست، بلکه نشانه پیوند ما با همدیگر است، نشانه دادخواهی و مقاومت و پیامی روشن به حکومت که خون فرزندان این سرزمین فراموش نخواهد شد. در واقع ادعا میکنه که یک بیانیه از سوی نسل زد به اینها ارسال شده و اینا صدای اونا نمیدونن هم اینا کیان و چیان. اولا شما بیخود میکنید، اگر چک امنیتی نکردید چنین فراخوانیو منتشرش میکنید. این با زندگی و جان بسیاری از انسانها مرتبطه. شما نشستین در لندن و فراخوان میدید از قول یه عده در ایران که بیایید تو خیابون از 25 شهریور با لباس مشکی بیایید که همدیگر رو پیدا بکنیم و در واقع اعلام بکنیم ما دادخواهی داریم میکنیم و یادمون نمیره جوانانمون رو، و سوم نشون بدیم به جمهوری اسلامی که ازش بدمون میاد و متنفریم و بهش نبگیم. انگار دستگاه امنیتی بیکار نشسته. چنانچه این طرح خودش نباشه میاد و میتونه تو اماکن عمومی ببینه. مثلا شما تصور بکنید این میگه به خاطر اینکه از ایزوله در بیایم همدیگر رو پیدا بکنیم. خب مثلا من رفتم الان دیدم 4 نفر مشکی پوشیدن تو فلان پاساژ نشستن. اینا یعنی الان هم فکر منن؟ الان میتونم بهشون اعتماد کنم برم حرف بزنم؟ حالا اگه یه بسیجی بودش که عزا داره چیکارش کنم؟ یاد حقا افتادم. یادتونه میگم روزایی که بارون نمیاد برف پاکناتون رو بزنین، وقتایی که هنوز روشنه چراغ ماشیناتون روشنه. این مبارزه مدنیشون بود. اینا هم دارن مبارزه‌ای رو که در خیابون‌ها آدم‌ها جون دادن باهاشو برمیگردونن به مبارزات، شیوه‌های مبارزاتی که ممکن بود اگه 25 سال پیش کسی مطرح میکرد آدم‌ها فکر می‌کردن واو. و البته کسی هم تو اون شرایط ممکن بود اصلا انجامش هم نمیداد. ما داریم دائم تاکید میکنیم که حتی در تظاهرات سعی کنید لباسهایی که مشخص بکنه هویت شما رو نپوشید. اگر روش نوشته و حروفی داره که بعداً شما رو از طریق دوربین‌های مداربسته میتونه کنترل و قابل شناسایی بکنه، نپوشید. کوله پشتی‌های رنگ‌های خاص نبرید با خودتون. کفشای نئون نپوشید. ما همه اینا رو میگیم حتما 2 لایه لباس بپوشید که هنگام فرار بتونید از شر یک لایه‌اش خلاص شید و لایه دوم رنگ دیگری داشته باشه. همه اینا رو داریم میگیم، بعد اینا میگن همه سیاه بپوشین بیاین. خب آره ممکنه که یک کسی که برای اولین بار میشنوه چنین چیزی رو با لباس سیاه هم راه بیفته بره تو خیابون، ولی کسانی که فعالن دارن فکر میکنن، دارن شبکه سازی میکنن و دارن روی این موضوعات دنبال راه حل میگردن تا این مبارزه رو چجوری بار دیگه به خیابون بیارن، قطعا میدونن که این روش‌هایی است که به پلیس امکان دستگیری و شناسایی فعالین رو میده. شما با کدوم احساس مسئولیتی دارید فراخوان میدید که جوونا مشکی بپوشن تو خیابون بگن من دادخواهم، من یادم نرفته؟ دستگاه امنیتی هم کاریش نداره. تک تک اینا رو میفرستید به
چالش دستگاه امنیتی اطلاعاتی. تازه من فکر میکنم بعدا این جوانان نسل زد که معلومم نیست کیان، حالا 2 نفرن 5 نفرن 12,000، نه هیچی هم نمیگن، یه جوری میگن که از همه ایران نماینده ها جمع شدن و یه کنگره‌ای تشکیل دادن، این بیانیه رو دادن. بعدا میاد تازه میپیوندن به رضا پهلوی، بعد دیگه خیلی عالی میشه. ببینید این دستگاه پروپاگاندا تا کجا میره؟ سیاه جامه به سوی نور پیش میرویم هشتگ. من البته تشخیصم یه چیز دیگه هم هست، این واژه سیاه جامه قرار نیروهای آتش به اختیار آتی رضا پهلوی نامش هم چیزی باشه، برای همین قراره از امروز بهش به عنوان مشروعیت بدن، به عنوان یه نیروی مبارز کف خیابونی. ها؟ میخوره بهشون نه؟ نظر من که میخوره. در شکل توصیه امنیتی من اینه به هیچ روی چنین فراخوان‌های بی‌نام و نشانی که نمیدونید از کدام جریان صاحب تاریخ و صاحب نام عنوان شده، اگر توسط نهادهای محلی نیست که بشناسید، اگر توسط شبکه‌های همکاری و همفکری نیست که آشنا باشید باهاش، در فضای مجازی و از طریق رسانه‌ها فقط باهاش آشنا میشین و نمیشناسید اون سازمان هویت واقعی و افراد واقعی پشتش نیستند، قطعاً خودداری بکنید از پیروی ازش. یکی از اتفاقاتی که در روزهای اخیر افتاد و فکر میکنم همتونم خبرش رو شنیدین، ترور چارلی کرک هست. چارلی کرک یک فعال سیاسی و یکی از تاثیرگذارترین عناصر طرفدار تفکر راست و طرفداران ترامپ در آمریکا بود. در پیروزی ترامپ نقش بسزایی داشت، بسیار بسیار ضد زن، ضد حقوق همجنسگرایان و به ویژه علیه گفتمان ترنس بود. نظراتش به طور مشخص، یکیشو بخوام بهتون بگم که متوجه بشین راجع به چه زن ستیزی نهادینه شده ی حرف میزنیم، وقتی که در یک دیبیت یا بحث رو در رو با یک فعال زن بهش میگه که آیا تو سقط جنین رو برای یا پایان دادن به بارداری ناخواسته رو در تو یک بچه 10-11 ساله هم اگر بهش تجاوز شده باشه میگی که باید نگه داره اون بچه رو، میگه نه هم چیزایی اتفاق نمیفته و اون خانم بهش میگه چرا، این زندگی واقعی عده زیادی از دختران تو این جامعه. میگه اوکی اگه همچی چیزی باشه جواب شما بله است، باید اون بچه رو نگه داره. یعنی این آقا تعیین میخواد بکنه اگر قدرت داشته باشه این تفکر که امروز داره، تفکر ترامپی هست دیگه، که شما اگر یک دختر 10 ساله 11 ساله بهش تجاوز بشه و حامله بشه موظف نگه داره. این آقا دوست نداره این، چون در مذهب ایشان یا در تفکر ایشان سقط جنین محکومه. تمام این مجموعه صحبت‌های رو بذارید کنارش، به شدت از مدافعین جنایات دولت اسرائیل بود و نگاه بسیار راسیستی و نژاد پرستانه‌ای داشت در رابطه با سیاهان، در رابطه با تحقیر گروه‌های به حاشیه رانده شده. برای همینه که این اندیشه‌ای که داریم راجبش حرف میزنیم و میگیم ضد همجنسگرایان بود، علیه حقوق همجنسگرایان حرف میزد و غیره، واقعیتی است که در جاهای متفاوتی او بیان کرد و داریم حاصل اون سیاست هم در پس گرفتن بسیاری از حقوق و مزایای زنان، کودکان، حقوق اقلیت‌های جنسی و جنسیتی در این جوامع میبینیم. چارلی کرک در دانشگاه یوتا هنگام سخنرانی توسط یک تیرانداز از فاصله زیادی هدف گلوله قرار گرفت و کشته شد. اما اگه از من میپرسین که موضعم نسبت به ترور این فرد چیه، اساساً من با چنین ترورهایی مرزبندی دارم، محکوم میکنم، بی برو برگرد. کشته شدن این، چون این یه عنصر راست ضد زن، ضد چپ بود، بلافاصله بهانه داد دست کسانی که تا هنوز معلوم نبود کی
ترور رو انجام داده و انگیزه های این ترور چیه، بلافاصله شروع کردن هم در سطح جهان از خود ترامپ گرفته تا نتانیاهو در پیام‌های تسلیت و تمام مصاحبه‌ها دائم طرح بکنن که بله این چپه که آزادی بیان بر نمیتابه و چارلی کرک رو کشتند. اما فقط هنوز گفتم قاتل دستگیر و شناسایی نشده بود، انگیزه هاش روشن نشده بود. اما این گفتم فقط در سطح آمریکا و کشورهای دیگه باقی نموند. چپ ستیزان ایرانی وارد معرکه شدن. اینا اومدن گفتن ببینید اینا چپا کشتن، چپا هیچ وقت گفتمان در واقع بحث و دیالوگ نداشتن، ببینید چه کردن و غیره. و دلیلش اینه که چارلی کرک به گفته صادق بیگدلی یک چپسوز بزرگ بود. چارلی کرک جوان 31 ساله بود، حرفای حسابی زیاد میزد، بعضی وقتا از کلمات اشتباه استفاده میکرد، بعضی وقتا حرف خودش رو اصلاح میکرد و اساسا تو آزادی بیان این چیزا طبیعیه. اما وقتی ما میگیم که این آدم یکی از چپسوزترین آدم‌های روزگار در آمریکای دو شقه شده بود که درش ویروس چپ افراطی یعنی مارکسیسم و ووکیسم نفوذ کرده، این صادق بیگدلی که فکر میکنه که در واقع حرفایی که داره میزنه خیلی علمی است و اینا، ببینیم مثلا کیه. صادق بیگدلی قائم مقام سازمان توسعه تجارت در جمهوری اسلامی بوده. یعنی اینا میشستن تصمیم میگرفتن که چیکار بکنن که ایران اعتبارش در منطقه در سازمان تجارت جهانی، چون اونجا هم فراکسیون‌های خودش رو داره دیگه، اعتبار ایران رو اونجا مطرح بکنه، ازش دفاع بکنه. من سال 93 اواخرش والا نمیدونم آذر بود یا نمیدونم کی بود، حالا شاید مهر بود، ولی این دفتر رو دوباره تشکیل دادم دیگه. عرض کنم خدمت شما آقای نعمت‌زاده رو بردیم نایروبی آذر 94 که اجلاس وزرای WTO بود. بعدش داشتم بردم 20 جلسه با 20 تا وزیر، با یعنی از این اتاق به اون اتاق، از این اتاق به اون اتاق، با خود مدیر کل WTO، با افراد چیز خیلی رایزنی کردیم. بعد من خودم چند بار ژنو رفتم با وزرا، با سفرا و بستر رو آماده کردیم و نهایتاً توی اردیبهشت 95 یه بیانیه موزنی که من چند روز قبلش برنامه‌ریزی کرده بودم، بیانیه نوشتیم با سفیر، با نماینده عمان در WTO، عرض کنم که عمان بخونه و دونه دونه کشورها رو مذاکره کرده بودم که اسمشون رو بذاریم روی این بیانیه. 19 تا کشور اسمشون رو گذاشتن، بقیه مثلا طالب‌ها گفتن ما اسممون رو نذار ولی ما خودمون یه بیانیه در حمایت میخونیم. همشون جدا رفته بودن به آمریکا چک کرده بودن که آمریکا مانع نخواهد شد. خب آقای کری هم ما 10 دفعه آقای ظریف گفته بودیم آقا یه ندا بدید اونجا که ایشون دیگه الان برجام شده، ایشون میخواد باز مخالفت کنه. یعنی همون روزهایی که احتمالاً در دوران روحانی که من و شماهایی میرفتیم جاهایی با سیاستمدارانی، با افراد تاثیرگذار در این کشورها میشستیم و میگفتیم که جمهوری اسلامی ناقض حقوق بشره، این روابط رو با اون نباید داشته باشید، این کار رو با اون نباید بکنید، صادق بیگدلی مشغول بوده از اون ور برای خرید وجهه برای جمهوری اسلامی تلاش میکرده، به قول خودش شبانه روزی هم. بعد این میاد و صحبت از این میکنه که چپ دیالوگ نمیفهم. اگه دیالوگ معنیش همکاری با یک رژیم جنایت، نه من نمیفهمم، خیلی از همراهان منم نمیفهمم. ضد چپ بودن صادق بیگدلی که همکار جمهوری اسلامی بوده و الان سلطنت طلب قهاری است، چقدر جالبه نه؟ براتون جالب نیست واقعا؟ چون من میفهمم آدم ها تغییر کنن، از جمهوری اسلامی در میاد، یه 6-7 سالی اصلا از شرم همکاری با این نظام از سیاست کناره میگیره، ولی بعد دلش میخواد، احساس مسئولیت داره دوباره بیاد و یه کاری بکنه. اینو میفهمم. ولی اینکه اینا از بغل اون یهو میفتن تو بغل این، از بغل اون رهبر تو بغل این رهبر هم جالبه نه؟ امثال نصیری، امثال بیگدلی و دیگران، همه تیم اصلیش خودش. ببینید صادق بیگدلی چی میگه. یه سری ایرانی‌ها بهشون برمیخوره که انگار ما به چپا چرا فحش میدیم. من اینجا میخوام بگم اتفاقاً عزیز من، خانم ایرانی، آقای ایرانی که خودت چپ میدونی، من اینجا میخوام به شما ثابت میکنم که شما حداقل 80% شما اصلا چپ نیستی و ما این شانس رو داریم در ایران امروز که 80% ایرانی به نظر من اصلا متنفرن از اون گفتمان چپ واقعی. آیا ایرانی عزیز، هموطن عزیز، آیا شما موافقید که معلمای مدرسه حق داشته باشن بدون اجازه شما بچه‌هاتون تغییر جنسیت بدن قبل از رسیدن به سن قانونی؟ اگر جوابتون مثبته شما یه چپ واقعی هستید. دروغ، پروپاگاندای ضد چپ. یعنی چی؟ یعنی چپا کجا اومدن گفتن که در مدرسه
ما باید حق بدیم که ببینید زبان پوپولیستی همینه ها. فاشیستا وقتی میخواستن علیه یهودیا تبلیغ کنن، یهودیا رو عامل بیماری در جامعه معرفی میکرد. خیلی ساده. یعنی هر آدمی احساس میکرد خطر برای اونم هست اگه یهودیا اینجا رشد کنن. این شکلی یهودی ستیزی و گسترش داد تا جایی که بخشی از این جامعه چششو بست رو اون جنایات، برای اینکه با باورش بدل شده بود و برای اینکه دلش می‌خواست امن باشه. این ریشه جنایاتیه که در حق یهودی‌ها در این کشور صورت گرفت. اینا دارن همون کار رو میکنن در تو چپ ها. ببینید چقدر تبلیغات ضد چپ اینا و در غیر انسان کردن چپ قویه. میگه چپ ها میگن اگه بچه شما رو معلم مدرسه حق داره قبل از 18 سالگی اگه خواست براش مجوز تغییر جنسیت بگیره. و یعنی شما کجا اینو دیدین؟ چپ در تمام در واقع تاریخش تلاش کرده اتفاقا حقوق کودک رو نه تنها روش تاکید بکنه. برید ادبیات چپ رو بخونید. تمام بحث های آزادی های اساسی انسان از سوی سوسیال دموکراسی مطرح شده. نهاد سلطنت نبوده که اومده بحث آزادی بیان مطرح کرده. اگه نمیدونین بدونین. یک دروغو میگه و جامعه وحشت میکنه. وای میخوان بچهای ما رو همه رو ترنس کنن. بعد تازه ما هم نداریم تصمیم بگیریم راجبش. اینو باید توی مدرسه معلمشون تصمیم میگیره. اون معلمه راجب بچه خودش هم نباید حق داشته باشه تصمیم بگیره، چه برسه راجب بچه بقیه. و اینو میبندن به چپ و یک تنفر از چپ رو ترویج میکنه. ببینید در بقیه‌اش چی میگه. آیا موافق آزادی بیان هستید یا موافق که دولت تعیین بکنه که چه حرفایی زده بشه چه حرفایی زده نشه؟ آیا موافقید که آدما حرفای با اختلاف نظر حرفای همدیگه بزنن حتی اگه بهشون بر بخوره یا نه؟ اگه کسی بهش بر بخوره حق آزادی بیان نداره. میگه اگه شما مخالف آزادی بیانید پس چپید. نه شما خیلی موافق آزادی بیانید. دیگه من اشاره نمی کنم که بسیاری از نویسندگانی که روی این موضوع حرف زدن یا پیشینه چپ داشتن یا رویکرد چپ داشتن به مسائل. چپ از آزادی بیان سود میبره. چپ در تمام تاریخش توسط مذاهب، توسط نهادهای سرمایه سرکوب شده. آزادی بیان بهش امکان شکوفایی میده. چرا باید مخالف آزادی بیان باشه؟ چپه که داره در مخالفت با اعدام سالهاست، بیش از 5 دهه است در جامعه ایران داره مبارزه میکنه. یا شما هستین در تیم ظریف آقای بیگدلی. موقع که تو تیم ظریف هم بودی به اعدامای اون دوره هم اعتراض کردی. خیلی ها تو اون دوره اعدام شدن. موضع شما چی بود؟ چپ ولی وایساد و علیه این اعداما موضع گرفت و بسیاری از اون اعدامی ها هم چپ بودن، از فرزاد کمانگر تا خیلی کسای دیگه. میبینید؟ این اون گفتمانیه که اینا دارن تلاش میکنن. یعنی دوباره تلاش برای شق کردن جامعه، تلاش برای پس زدن نیروی چپ و مبارز در این جامعه از ذهنیت نوجوانان و جوانان. این هیولا رو نتونستن در تو انقلاب 57 بسازن. هی گفتن عقده پهلوی 57 اینا، دیدن نه نمیتونن با این حرب پیش برن. چپ رو ازش جدا کردن و جدا میزنن. 57 دیگه جواب نمیده. و البته چقدر باعث تأسفه که آدم میبینه کسایی در دانشگاهی در این کشورها درس خوندن، ادعای دموکراسی و مدرن بودن هم میکنن و تا حد خمینی دست به تحمیق مردم میزنن. البته وقتی صادق بیگدلی رو مثال میزنم چون نگران کننده است که اینا ممکنه فردا وزیر و وکیل این مملکت بشن، با این ایده هاشون واقعا خطرناکن و باید شناسایی بشن. اما عده بسیاری مثل او فکر میکنن در این سامانه و عین او هم تبلیغش میکنن. پرداختن به امثال چارلی کرک مهمه برای اینکه اون تفکر میاد در کشورهای مثل ما ترجمانش میشه سامانه سلطنت.
اینها دارن اون همون گفتمان رو نشخوار میکنن، در تو ناسیونالیست، در تو مسئله مهاجران، در تو مسئله زنان و بسیاری نکات دیگه. برای همین هستش که برخورد و افشای امثال این افراد و کل تفکر سامانه بسیار جدی است. اگر از فردای ایران حرف میزنیم، اگر از یک جامعه با حقوق برابر برای زنان حرف میزنیم. اما جالب اینه که وقتی که این قاتل دستگیر شد، معلوم شد از یه خانواده خیلی محبوب امثال صادق بیگدلی میاد، یعنی کامل راست، کاملا جمهوری خواه، کاملا مذهبی، هوادار حمل سلاح، طرفدار ترامپ، همه اینا رو دارن صادق جان. نه؟ این آقا در خانواده‌ای بزرگ شده که همه ارزش هایی که آقای چارلی کرک بهش اعتقاد داشت و با اون ارزش ها اینو بزرگش کردن و این میره از روی اون پشت بوم میزنه، اینو میکشه. انگیزه های این قتل معلوم نیست، اما هرچه هست دوستان عزیز، راه حل اختلافات رو این در اون خانواده یاد گرفته، کشتن و قصاص آدم ها به جای گفتگو. این که بعداً چپ شده یا دوستش ترنس بوده یا هر انگیزه دیگه‌ای داشته باشه برای کشتن این فرد، من میگم اون انگیزه اما راه حل به شما نمیده. پذیرش قتل یه آدم به دلیل تفکراتش در همون تربیت مسیحیت و اون خانواده جمهوری خواهش شکل گرفته. اگه قراره محکوم بکنیم، درست محکوم بکنیم. حتما همتون در جریان پرونده پرویز ثابتی، رئیس اداره سوم ساواک در زمان محمد رضا پهلوی هستید. 3 نفر از کسانی که در اون زمان در این اداره ساواک مورد شکنجه قرار گرفتن از او شکایت کردن در آمریکا و حاضر نشدن حتی اسامیشون رو علنی بکنن. دلیل اونها برای این شکایت این بودش که پرویز ثابتی ارگان تحت نظرش در اون سالهایی که اینا زندان بودن باعث شکنجه، آزار روحی و جسمی به اینا شده و از این فرد به دلیل مسئولیتی که داشته شکایت کردن. در هفته گذشته روزنامه گاردین خبری در مورد پرونده پرویز ثابتی منتشر کرد که در اون عنوان میکنه که به این رسیدن که پرویز ثابتی و همسرش در آمریکا با نام پیتر ثابتی و نانسی زندگی میکردن. توجه کنید، اینا خودشون میدونستن که اگه این ایرانیانی که در اون زمان شکنجه شدن که تعدادشون هم کم نبوده باشند، کسانی ازشون که در آمریکا زندگی بکنن میتونن اینا رو به محاکمه بکشن. برای همین برای پیشگیری اسمشون شد پیتر و نانسی. پیتر و نانسی، البته من میخوام پیشنهاد میکنم این علی حمید که دیگه البته با من و تو هم کار نمیکنه، ولی اگه اومد دوباره کار کرد، اون مستند ثابتی رو که مینویسین مصاحبه با پرویز ثابتی، آقای پرویز ثابتی، تو پرانتز بنویسید پیتر ثابتی، چون کسایی که به اسم پیتر میشناسنش هم بفهمن راجع به اینه. به هر شکل این پیتر و نانسی داشتن تو آمریکا زندگی میکردن که این شکایت ازشون رخ داده. اما پیتر و نانسی طبق گفته مقاله گاردین میگه که در زمان خروجشون از ایران 20 میلیون دلار با خودشون آوردن. چی؟ پرویز ثابتی 40 سالش بوده. این پول معادله با احتساب نرخ تورم معادل 85 میلیون دلار حالاست. مگه چی کار میکرده به عنوان یک کارمند ساده در اداره ساواک در اون دوره ایران با اون حقوقا که یه 20 میلیون نقدینگی با خودش میاره؟ از کجا آورده؟ به کجا گزارش داده اینو؟ و الان هم صاحب 8 ملک هست در منطقه زندگی خودش که هر کدوم از این املاک و مستقلات بیش از 3 میلیون دلار قیمت دارن. و البته اینا چیزایی است که گاردین بهش دست پیدا کرده. ما نمیدونیم اینا تو بازار ارز و بورس و اینور و اونور چیا خوابوندن. طرفداران سلطنت از ایرج مصداقیش بگی که گفتش که امکان نداره 6 ماه دیگه بیاین من بهتون بگم اینا هیچ کاری نمیکنن، این همش حرفه.
کسایی که حاضر نیستن اسمشونو بدن و همه شروع کردن تحقیق کردن و گمان زنی سر این که این 3 نفر کی هستن. طرفداران رضا پهلوی حملات خیلی حادی رو شروع کردن و گفتن که این یک شکایت سیاسی هست و برای زدن شاهزاده است. شاهزاده هم که محور عالمه و همه باید مراقب باشن که احیانا چیزی به ایشون بر نخوره. تهدیداتی که از سوی افرادی مثل شهرام ماکویی علیه این 3 نفر شد، اینها تونستن دادگاه رو قانع بکنن که اتفاقا به استناد این فحاشی‌های از سوی عناصر شناخته شده سامانه پهلوی نسبت به این 3 نفر، تهدید به قتل، تهدید به مرگ، تهدید به تجاوز به خودشون و خانواده هاشون، اینها تونستن رأی دادگاه رو بگیرن و دادگاه پذیرفت که اسامی اینها فعلا مخفی بمونه. دادگاه قراره به مسئله مرور زمان رسیدگی بکنه و اگه ثابت بشه که شاکیان امکان شکایت و شناسایی محل زندگی و استان یا ایالتی که باید شکایت رو در اون طرح کردن رو نداشتند، دادگاه میپذیره که وارد موضوع بشه، وارد موضوع شکنجه یعنی بحث وارد موضوع شکایت یعنی بحث شکنجه و نقش ثابتی در اون بشه. به نظر من میاد با توجه به اینکه دادگاهی در آمریکا حتی تشخیص داد که هواداران سلطنت واقعا اهل تجاوز و زدن و کشتن هستن و لازمه که شاکیان رو اسمشون رو حفظ بکنه و منتشر نشه و قبول کرد که نام شاکیان فعلا مخفی بمونه، این نشون میده که تا همینجا به نظر من یه پیروزی بزرگ منتظر میشیم و در آینده من خبری اگر در رابطه با این دادگاه باشه در ولتاژ و از طرق دیگه تلاش میکنم اطلاع رسانی بکنم. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین و ولتاژ رو دنبال کردید. اگر دوست داشتید برنامه رو برای دوستان آشنایتون لینکش رو بفرستین، کانال رو یادتون نره سابسکرایب بکنید و مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید. خاشاک تویی دشمن این خاک تویی
خدا سر و چمن شد چه کج رفتاری